دوستا سلام علیکم. امروز اینجی پیشی یک با هنر دوست و یک با هنر بچه قوم حبیب بیرار خوشیشتو میناک است، درزی است، در شعبه زنانه کالا دیگه گفتم که دمزینا گفت شونید کنی اور درو کالا قیچی مکد گرش زاری کدوم که امیر ویدیوش جور منم که چند آدم اگر کم یاد گرفت بایلا که رازی تنیستم دیگه امروز که حبیب بیرار گفت شنید منی. سلام علیکم. حبیبی گل از موچی الاوال درن خوب بخیرین جان شم جوره خانه خیریتا جور تیارین. از چند سال در ذکر لگی آین؟ تقریبا 30 سال میشه. 30 سال دیگه این ناکستا 1997 خو ماشاءالله 1997 همو 30 سالان دیگه اینا کستا تخلیقات حبیب بیرار مویا ماشاءالله بسیار یک دست صاف داره، بسیار هنری خوب داره. اینا گراکایش از بازار مایا اول اینا در بازار کار میکرد، حالات خراب شد مجبورا اینا در من محله ماده دیگه علی اینی کار پیش برده رایی هستن. خود از 30 سال جوانا رم یاد ده کار چند نفر از گیرتو هنر یاد گرفته؟ تقریبا 3-4 نفر هم تر کارگر شاگردی هم ماده شاگرد کار یاد گرفته، دکان واس کرده. او ماشاءالله کارونه بده خود خونه کمایی بونه فرست کلاس کارش صحیحه. بالکل اون یک دو شاگرد تخمم میشناسم که دکان واس کردن از خود خو یک دنیش امینج است، یک دنیش در بازار، یک دنیش مریابات است. او شاباس شاباس دیگه اینی که است یک صدقه جاریه است. غابیب شما مردم را کار یاد دادین اونا درو خانه خو کدمزی هنر که تو یاد داده خانه خور سنبال کده ریا صاحب رزق روزی شده ریا. ای پروردگار شما راضی موشه مادر پدر از نه شما دعا میده. بسیار خوب. آلی تو درو کالا قیچی منی؟ آن کالا قیچی بور کم کمش نشو بیدی زیاد چی نه که مردم تمام یاد نگره باید کن؟ دیگه یعنی توخ کن کالا را چقدر مهنت میخوایی باید استریشونه. کالا لیدیز همو تر دیگر کارش استری میخواه. نه دیگه اگر استری نکدی بخیال سایزم فرق کنه نه؟ بالکل فرق مایا. بغیر استری کار از اون پیشه جمعونه. هر تیم استری ضرورت مشنه. در سلایشی کٹایشی استری لازمیه دیگه. استری لازمیه. یعنی تو میتونی نهایی بیبره در کار مصروفه دیگه. دیزاینایش بس گراکا خودون چی موگه دیگن؟ کشتمارا که دینزی دیزاین جور کنین. دیزاینایش تمام در فوتو هم اینا تمام دیزاینایش هست اینای رو موسیل. کپرار که خرید دیزاینش کت خوش قاطیه دیگن؟ فوتوایش هست بس مطابق امزی بس موین تر کالایش بس. بازار قسم که باشه شما جور میتونین دیگه. بالکل باشه. والا ماشاءالله تیار انجینیر هستین والا. لیکن بسیار مشکل کاره که آدم هر دیزاین جور بتونه. تقریبا 30 سال مشکل دیگه کار کردم بس دیزاین دیگه دیزاین باشه. شاباس. بس تنها کار منی تنها زیاد منده نموشی کار تو سخت نیه. بس کارگر نہیں که کارگر بلاویج نموشه نه. کارگر ایج نہیں آجکل بچه دیگه. راست میگی. پیسه از چیلیا ما کار ایج نمونه. اره. خو مرا شاگرد بگر دیگه امینج کار یاد بیدی. بس ما که دستو قاطی امینج کار کنو. بیا ویل کمار تیل که دل خواست بیا. کار مارنش نیار بلیم موم به وسیله آدم است یا خو. که قیچی مایچی دی ایما را خو زخمی کن. اگر غلطی کردی دیگه خامخا آقای بیبر خدا
سلامت بیله، بسیار خوش اخلاق هسموک آدم است. همیشه در خنده گپ میزنن. طبیعت از خوشم مایا. ما تا امروز یک شاگرد چپلاک نزدم، کار نشدم. یار باز مر نزدی نه چیگه دیگه شاگردار خو نزدی، مر از خود گفته توخ کی ڈنڈکوی کنی چپ کنی. ما که دستو چیز کار میتونم ولی کیس هم نمیتونم خلاف. بس ما تا عادت چیزا ندارم کار شروع فاتو ٹھیک خوب مونی. چیز دوش غلطی مونه دارم با سمجھاؤں نا که غلطی کرده آینده غلطی رو نکن. این ماشین شما هم ژاپنیه دیگه؟ ژاپنی آجکل می ماشین ها رواجه تمام. ماشینای پاکستانی کم. اینا گران هم است بخیال قیمش چنده؟ 20,000 25,000 ماشین خالی ماشین از دیگه 20-25,000 روپیه ماشین شه، بس موتر شه دیگه شه باید خودتو دی تا خانه 35,000 میرسه. تقریبا 30,000 35,000. خو این کجایش هست؟ کجای کالای؟ این مودش هست تا چاتینش دیگه تقریبا. این پای بغل اینجا. این شمیزه، شمیز کار است. این شمیزه. امس قیچی کدوی آقای حبیب معلوم میشه که واقعا 30 سال کار کرده. این اگر از موری آدم قیچی کنه خدا چیز جور کنی. نه مهم یاد نداشتی، نمتر مهنت کردی یاد. مهنت کردین بالکل بالکل هر کار کد مهنت میشه. یاد نمیگیری. بیشک. حال خوبه. خونه دارم شاگردی 8 سال 10 سال کار کرده کار میگه بیلا کار یاد میده. حالا بس خوبه مردم جلدی یاد میده. اون کوشش کنه جلدی یاد بگیره. دیگه او تیما که بود که 1 سال خالی سیزو میداد که نیفه کو. بچه نم نزن خالی نیفه کو را. خودم تقریبا 6-7 سال که شاگردی کردم. خودی 7 سال. 6 سال بعد مطلب شما 6-7 سال بعد صاحب هنر شده. خب. نه علی شاگردیم کلو آسان شده نه استادام که زود کار یاد بیدی کار از موم پیش بره. او تیما که بود ارزانی بود، پریشانیا کم بود، کارگر کلو بود، از مردم ده تسلی کار یاد میداد. اور خوب پخته کاری یاد میداد نه که مطلب کدام نقص نمونه. هم فرض خورا 100% انجام میداد که امی بچه یگو ده کارش نقص نمونه. اور نو کارگرا و کونه کارگرا من کلش کلو فرق هم است آقای حبیب. نو کارگرا امی تر سرخ تیر مونه کونه کارگرا یک سوتر خیال میله. ولی نو کارگرا 4-5 ماه کار کرد بس مورن دکان وازمونه بس مگه مو کارگر شده. کارگری قصه آسانی کار درزی لری سمندر است. عشق یاد بگیری کم است. دی کار درزی هیچ کس خود استاد گرفته نمیتونه بگه که ما استاد راست میگه. دیگه هر روز یک نو دیزاین ها. هر روز یک نو دیزاین، نو تایپ کپڑا. دیزاین ها چینج شده رهی هست. هر روز نو دیزاین مایه. این باید برای هر قسم دیزاین تو تیار باشه دیگه. دماغ کار بده که باید یعنی تا جور کدنی. اینا مگه بس دیگه یاد گرفتم 3-4 ماه کار کرد دیگه بس یاد گرفتم. ما تا نیه. کم سے کم 3-4 سال 4 سال شاگردی کردیم باز کم خوبه کم پیش موری نه. 1 سال یا 6 ماه دیگه پر کارگر نمیشه. این بخیان سر آستینن؟ این دامان است. دامان خوب. یعنی پیشروی کالا یک پیشروی کالا یک آستین. خوب. یعنی آستینایش زبردست. اینا پورا پیس مایه بس. یا دیگه.
تو کار رئیسا زیاد آسان شده. دور از من شاگرد بودی بسیار سخت بود. واقعا یار او تیما شاگردی بسیار سخت بود. بسیار سخت بود. کارام سخت بود. ولی بسیار سهولت شد. هر چیز تیار بود. بالکل بالکل. کارام بسیار سخت شد. آسان شد. مازال تکنولوژی ما دگر چیز رو تیار آستین تیار دامن تیار ها تیار دامن کٹ کدام مایه بالکل بالکل یعنی که دیزاینینگ زیاد شده بس ها هر دوی مو چایم نخوردی تو غیت سلا زدی که زوتل بخای ما کم شرم خوردم نه شرم نخورد دیگه به خدا ما کم می شرمیلی هستم دیگه دمزی چای معمولی چای مای من شاید تو امروز هم از خانه ورده باشی نه نه امروز چای از خانه نوردم خود دیگه بس شیر چای میخوایم مردم شیر چای میخوریم بس از بعد تلفن نداره آدم تلفن کنه اینا لوز حبیب استاد که است برای از ما چایم میخوای اردویم و چای میخوریم باز اینمی دوستیه اینمی برادری است که آدم علاوه یک دیگه بگیره اینی ریزه دکان است یک آدمی با هنر اصیل تو یعنی قدر هنر کرامات داره که یک ریزه جای روزی و رزق جور میتنه این مزی قصریزه جای تو تمام فیملی خوره رزق و روزیش فرام میتنی این صرف و صرف کرامات هنر است کرامات هیچ چیز نیست تلفن کدی امر بازی دادی نه تلفن فونشی بند بود ما منال خودم بالنا و تلور آدر میدیم ولا صفر مزیلا کو دیگه نه بس اینج ما کیر ویدیو اسکر جور کنم تو بوری آقا چتی کلا واس بود بخیر فونشی بند فون کدم بند آرا ایره مورو نزدیک آدم چای میخوریم حال اون شوکت در رکشه ما کار گرفته رایی پس مونه پیش مونه خدا رکشه مر خراب نکنه دیگهش خیر شیشه میشه رو میده نکنی دیگه والا بس خو یاستی دیگه نه راستی گفته ایش شمیز این تاینش کالایش هن شمیز قیچی کده زیبا دولیش مستعبی بینج که است برای انترتینمنت خور تیوی هم اشتا تیوی هم که چه قاطی کتکار قاطی توغونه که بور نشتا شاباس و بخیال کپڑेش موٹا بودن بخیر کم یک جایش کم کپڑेش موٹا بودن والله بسیار خواری در کار شما این کپڑेش شیل کاسته دیده این جارجت کریمکل خو جارجت کریمکلن
بازار که کار میکردین چطور بود اونجا کار زیاد بود بخیال من؟ بسیار خوب بود اونجا در نسبت از اینجا که اونجا واقعا اون بازار دیگه اون 4-5 کارگر بود کار میکرد بسیار خوب بود مزالات خراب شد دیگه بس مادم اینجا نشد نه او مجبوریم بود دیگه و تمام تقریبا بازار لکه مجبور بود دیگه نموکد مزدونار ایل دلجی موکد دیگه کار بسیار خوب کار بود یا بازارن؟ بسیار خوب کار بود اینجا هر قوم است و دیگه او رش جای بازار است هر مردم مایا هر قوم مایا اینجا بازم اینجا خالی از خودگی های دیگه اینجا خالی از خود است باز خوب همی از چلیا والا که ما اینی نا بده کار از ما بلیم زنای دیگه خو اگر امینا نباشه دیگه اینجا کار اینجا مزیش نیه خو مطلب همی مردمی که دبار است اینا میره کلام الله فرن بس د تعداد زیاد میره بخیال جوړه زیاد میرن چرا اونا مجبور است باید یک دفعه یک بلوک جوړ کنه که بار بار خواسته نموشه بار بار آمدن نموشه نه یک سال بعد 2 سال بعد که ما این خوب زیاد کالا تیار کرده بس اونو صحیح خوبه بور شکر یک راه جوړ مشه خو خدا یک راه جوړ مونه بالکل کسر گوشنه نمیله بعض یعنی مهنت انسان کست خوش یک راه جور مونه برای انسان یک مزدار پل در از خود خو رایگاه نموره مهنت آدم دیگه برادر از خاطر حالات اونو بچای از مو زیاد هنرمندای مو بیزنسمنای مو از بازار تعلقات قطع شد من کل محله مادن برای از نا واقعا باعث پریشانی است بازار است دیگه بازار جای رزق روزی است اونجی مسافر تاموشه اونجی آبادی کلویا تمام کویتا شهر که است از بازار رجوع مونه اونجی کار از اونجی اور کار محله زمین آسمان فرق داره دیگه واقعا که امو هنرمندای از مو را بیزنسمنای از مو که د منکل محله ما د بازار علاقه دا واقعا کم پریشان هستن لیکن بعض هم خدا را شکر به قول استاد حبیب که کار میچله روزگار میچله چلو شکر که هنرمندای مو بیروزگار نشنه یعنی دعای از مو است بازار چند سال دکان داشتین؟ بازار تقریبا تا 2015 در دکان بود بازار بودم خو تا 2015 بودم از بعد اینجا مادم خو دیگه لالازار مارکت حبیب برار از مو کسته د 30 سال کار خو مطلب یعنی شاید دا سال مشالی د اینجی تقریبا 8 سال د 2058 دکان داره دیگه تمام عمر خور تقریبا د بازار تیر کردن شاگردی را مینا د بازار کد کار از بازار یاد گرفت بس دکانم د بازار واس کردن مزونو حالات مجبور کد تمام مردم از مور نه صرف حبیب برار مور بلکه تمام مردم رو مجبور کد آیسولیت کد د منکل نزی چار دیوالی نالی بند است دیگه خواهش داره که واپس همو کنه حالات باید همو کنه آزادی میلاو شونه موره که در هر جای کاروبار بیتنی در هر جای دکانداری بیتنی در هر جای هنر خورمو وسیله رزق خو جور بیتنی خو ایشم دامن است ای بیک سایڈ کالا ہے بیک سایڈ کالا خو فرنٹ شو تو یہ بیک شسته خو جوانای از مو از ناامیدیا بور شونن از این شوقای بار رفتن بور شونه دیگه این با هنر جور شین تعلیم خور توجه بدین
وسیله رزق و روزی خانه خو جور شنین از او که فالتو د تړه آدم بیشنه د گیمینگ زون وقت خورزایا مونین یک هنر خوب یاد بگیرین صاحب هنر شونین لازم نیست که د کویټه بیشنین بورین د سند و پنجاب برشین اونجاگا دکان واس کنین اونجاگا هنر خور وسیله رزق خو جور کنین همی کار که یک جوان یاد بگیره مایی چند کار میتونه مقصد اگر کار کم سے کم کار کنه خوب صحیح خرچه خانش بدار 30,000 خبور مونه در ماه بالکل میتونه 30,000 تو روز 1,000 روپیه روز 1,000 بالکل کار میتونه 1,000 2,000 هم میتونه کار کنه در روز کار 2,000 کنه کار میتونه شاباس او که مهنت کنه مهنت نکنی پورا روز تیم هم تر ضایع کنی دیگه در روز 500 هم کار نمیتونه دیگه جوانا اینر گوش کنین که روزی 2,000 هم کار میتونین روز 2,000 بسیار پیسه یا خوب افسرای سرکاری مخستانخواه ندارن مای 60,000 روپیه میشه اما هر رنگ مشکلات زندگی داشته باشین بخیان در روز 2,000 روپیه رای حل امزو مشکلات پیدا میشه از او کده که بیکار بشنین یک هنر خوب یاد بگیریم اینا لبیب برارم دولی کرایه میشنه دیگه ریزه چوچه داره اون فیملی خور تمام کده نمزی کار سنبال کده رایه کرایه اولی خود داره یا بیل بجلی موشه بیل گیس موشه 1,002 اخراجات دیگه است تمام نمزی کار بر کده رایی است هنر بسیار فایده مند چیز است شما رو بیروزگار نمیله همو بچکشا که پڑھا لیکه است د امیدای نوکری شیشتن خود خورزایه کده رایی همو نام لا هنر یاد بگیره برای از نام خوب است کیمگه حالی مای حالی ویدیوی انزیر جور کنم بسامه دیگه اینالی شوکت برارم مرد رو فورس کده راییه که بیا رکشه خور پس کو بز ما اینالی ویدیو را منجی بخیال اختتام کنم تشکر بی برار جور باشین ما رکشه خور سایت کنم باز مای ما نه قارت خونه مایان جور باش خانه آباد خدا حافظ